خانم ها، آقایان، همیهنان گرامی، بینندگان و شنوندگان ارجمند، به همه شما درود میفرستم. من حسین فرجی هستم و ایران آزاد رو حضورتون تقدیم میکنم. من قبل از اینکه برنامه امروزم و همیهنان گرامی شروع بکنم، اجازه میخوام یک گلایه‌ای بکنم، اتفاقا از دوستان خیلی مورد علاقم، و اون اینه که دوستان، من 50 ساله که این کاری که میبینید دارم به انهای مختلف انجام میدم، در روزنامه، در رادیو، در تلویزیون و سایر رسانه ها اگر بوده. بنابراین یه مقداری، ادعا ندارم همه رو، یه مقداری از کارم رو بلدم. اینی که شما محبت داریم به من و به برنامه های من، خب خیلی سپاسگزارم ازتون. ولی اینی که شما به من میگین که یه برنامه رو که اجرا میکنم، بعضی وقتا به من تلفن میکنید یا ایمیل میکنید و در اون عنوان میکنید که آقا چرا شما راجع به فلان مسئله صحبت نکردی، حقیقتش اینی که منو بسیار دلچرکین میکنه. چون گفتم که من اینقدر شعور پیدا کردم تو این 50 سال که بدونم چه مسئله ای رو باید در چه باری، در چه دفعه ای را صحبت بکنم. اینی که کسی بیاد به من بگه که تو چرا راجع به این موضوع صحبت میکنی، چرا راجع به این موضوع صحبت نمیکنی، بسیار به من برخورنده است. چون یه موقعی هست شما مثلا علیه که من مطرح میکنم اشکال دارید، میگید آقا از نظر تاریخی این کار اشکال داره. من اینو با میل، با تمام وجودم میپذیرم. یه موقع از شما میگید که آقا مثلا فرض کنید مثل همین الان که امیر و آقای شجره و اینا به من میگن، میگن این صحنه پشت یه صحنه سفید بده. دو روز قبلم احمد بالو، رفیق قدیمی من، گفت، گفتم خیلی خوب، من باید یا یه تابلو بذارم یا یه قالیچه بذارم یا یه چیزی بذارم، بالاخره از این حالت سفیدی هم در بیاد. درست هم هست. خب دیگه جریان کرونایی، در یک وضعیت فوق‌العاده ما قرار گرفتیم، اینطوریه دیگه. ولی یه موقعی هست شما یه اصولی رو که من بهش اعتقاد دارم دست میزنی رو اون. مثلا آقا تو چرا نمیدونم کراوات نمیزنی، چرا نمیدونم راجع به این موضوع صحبت نمی کنی، یا راجع به این موضوع صحبت کردی چرا به این مسئله اشاره. اینا دیگه چیزایی نیست که بینندگان من، بینندگان برنامه من بیان راجع بهش اظهار نظر کنن، چون اینا سلیقه شخصی منه. من به این اعتقادات رسیدم، اعتقاد قلبیمه که باید این حرفا رو بزنم. شما نمیتونی به من بگی چرا اینا رو میگی. کما اینکه من تا به حال در برنامه‌ام به هیچ اعتقادی به جز یکی دو مورد نه حمله کردم نه اونو تخته کردم، اونم در مورد راه توده. من همیشه تو برنامه‌ام موضع‌گیری کردم که اتفاقا هم امروز میخوام دوباره اشاره کنم. ولی به هیچ سازمان سیاسی، با وجود که عقیده خاص خودم رو دارم، عده زیادی از شما میدونید عقیده سیاسی من چیه، ولی من سعی نکردم در این برنامه خودم از عقیده سیاسیم دفاع کنم، بلکه تمام مدت سعی کردم همه نیروهای معتقد به آزادی و دموکراسی رو با هم متحد کنم بر علیه حکومتی که تمام زندگی مردم میهن ما رو نابود کرده و از بین برده، پاراش کرده منافع ملی ما، و آخریش هم همین قرارداد اسارتباری که با چینی ها بستن و هیچ صحبتی راجبش هم نمی کنه. حالا از گوش و کنارش مطبوعات خارجی و مطبوعات نمیدونم خارج از کشور ایرانی و تلویزیون ها و اینا دارن یه چیزایی میکشن بیرون که همینا نشانه ای از اسارت
25 سال آینده ملت ایران در برابر چینی هاست. بدون این که چینی ها تعهدی در برابر ایران بکنن. من حیرت کردم وقتی که این مطالب بکنن. فقط یه جا دیدم. یه جا دیدم که این قرارداد 25 ساله اسارت آمیز جمهوری اسلامی با جمهوری توده‌ای چین رو نه تنها خیلی ازش تعریف کرده، بلکه گفته این قرارداد کم مونده اینه بگه این قرارداد در حقیقت برای به ضرر چینی هاست، همش به نفع ایران، اونم راه توده آقای علی خداییه. بخونید پیکنتو، بخونید ببینید سر تا پا تعریف از این قرارداده. قراردادی که حتی خود جمهوری اسلامی یا اینا که تو طویله مجلسن تو مطبوعاتش هستن، بعضی هاشون میگن این قرارداد نکاتی داره که تاریکه و اسارتباره برای مردم ایران، ولی تنها راه توده و پیکنته که این قرارداد رو مثل قرارداد که در زمان ملی شدن صنعت نفت، قبل از این که طرح ملی شدن صنعت نفت در مجلس مطرح بشه، آقای طبری تو روزنامه مردم ورداش دفاع کرد از اینکه حالا که انگلیسا اومدن جنوب ایران رو نمیدونم قراردادشو میخوان تمدید کنن، ما وظیفه داریم برای کمک به دولت اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی، دولت بزرگ همسایه‌مون، یک قرارداد مشابه با در خلیج در دریای خزر با روسا ببندیم و به اونا اجازه بدیم که بیان در استخراج نفت در دریای خزر به ایران کمک کنن، یعنی قرارداد ببندیم با اونا. درست این نوشته ای که در پیکنت اومده همین تعریفی است که اونا اون زمان از اتحاد جماهیر شوروی کردن، حالا دارن از چین دفاع میکنن که آقا این بهترین قرارداد، این قراردادی که مردم ایران رو خوشبخت میکنه در زمینه‌های نظامی، در زمینه‌های تسلیحاتی، در زمینه راه آهن، زیرسازی، بنادر، نمیدونم نفت، همه اینا، پتروشیمی. و این یک قراردادیه که از آسمان به نفع مردم ایران افتاده، در حالی که شما این قرارداد رو در جای دیگه که میکنید میبینید دولت چین با ذکاوت که نمیتونم بگم، با حرامزادگی مخصوص، باید از این لغت بد استفاده کنم، سعی کرده در خیلی جاها قرارداد و طرف ایران محکم بکنه، در حالی که طرف خودش تعهد نکرده، یه توجیهی کرده، هیچ جا تعهد نمیکنه. مثلا در برابر نفتی که در این 25 سال قراره بگیره سعی میکنه که بگه دولت ایران موظفه، تعهد میکنه که به ما نفت بده، ولی در برابر از عوضی که از این لغات استفاده کنه برای خودشون، یعنی بگه که دولت چینم تضمین میکنه، تعهد میکنه، لغتهای دیگه به کار میبره که زیاد تضمینی نداره، تعهدی توش نیست. یعنی بسیاری از این بنادر ایران از شاه بهار گرفته که میدونید ما تنها ساحلی که در اقیانوس داریم چاه بهار دیگه، از شاه بهار گرفته جزایر خلیج فارس، از کیش و نمیدونم لاوان و قشم و همه اینا میتونه دولت چین سرمایه گذاری کنه و از این سرمایه گذاری ها به نفع خودش، نه به نفع مردم ایران استفاده. یه مورد فقط براتون بگم راجع به کشتی های صیادی جمهوری خلق چین. این صیادان معروف ایران که در جنوب هستن و یه سندیکا هم به اصطلاح دارن، سندیکا که جرد کنن، که حتی اینا این سندیکا ها تحت نظر جمهوری اسلامیه، برداشتن نوشتن که چینی ها چند تا کشتی آوردن توی خلیج فارس و دریای عمان
این کشتی ها علائمی داره، یعنی دستگاه هایی داره که شب به خصوص، روز کمتر، شب این دستگاه ها نشون میده که این سیل ماهی ها به کجا داره حرکت میکنه و از چه طریقی دارن عبور میکنه. بعد اینا این به اصطلاح سید خودشون رو شروع میکنه. یعنی نوشته هر بار که اینا ماهی ها، میگو های ایران و بسیاری از این انواع ماهی ها که بسیار گرون قیمت سید میکنن، دو برابر قیمت کشتی ماهی سید میکنن. ببینید چه خبره. کشتی های صیادی الکترونیکی نوشته دارن جارو میکنن، اینا براتون میکنن، نوشته دارن جارو میکنن خلیج فارس. و جمهوری اسلامی در خواب فقط پولی بشه، فقط یه طوری باشه روسیه و چین در سازمان های بین المللی دفاع کنن از جمهوری اسلامی. همین، یعنی رذالت و بدبختی و بیچارگی این رژیم به درجه رسیده که فقط و فقط اینا که میگفتن ما نه غربی نه شرقی جمهوری اسلامی، فقط و فقط کاری بکنن که در سازمان های بین المللی چین و روسیه از ایران دفاع کنن و وتو کنن. خدمت شما عرض کنم، اجازه بدید که من این کشتی های چینی رو براتون یه قسمت شو اشاره کنم تا ببینید چه وضع فاجعه باری در ایران حاکمه و ما در چه شرایطی داریم زندگی میکنیم. اجازه بدید که من اینو براتون بگم. حالا من مثل این که گذاشتمش اونجا بهش اشاره میکنم. همین ها که خدمتون گفتم، نوشته که یک نوع ماهی هست که از این ماهی یه نخی ایجاد میشه، یه چیزی وجود میاد، نخی به وجود میاد برای جراحی، و این یکی از گرانترین ماهیایی است که فقط در خلیج فارس وجود داره و از این نوع ماهی برای بخیه زدن در سطح جهانی استفاده میشه و مقدار زیادی از این ماهی رو چینی ها به وسیله همین کشتی ها سید میکنن که قیمت هر کدوم از این ماهی ها یه چیزی دو 80 میلیون تومنه. 80 میلیون تومن قیمت هر ماهیه. برای اینکه یا شاید من دارم رقم رو اشتباه میگم، 80 میلیون یا 80 هزار، نمیدونم، اینو باید دوباره تصدیق کنم براتون سه‌شنبه بگم، چون الان نامه رو اون ور گذاشتم. توجه کردیم و این یه چیز وحشتناکیه واقعا. حالا حتی اگه 80 هزار تا باشه، اما یه مطلب دیگری که میخواستم همین الان گرام بسیار لازم بود بهش اشاره کنم در برنامه امروز، مسئله بود که یکی از نمایندگان طویله مجلس، مجلس 11، مجلس دزدا، مجلس بازجوها، مجلس شکنجهگرا و به خصوص مجلس غارتگران مردم ایران توشه، اسمش هم گذاشتن مجلس. خب در کشوری که رهبرش آقای علی خامنه‌ای باشه که میگه آقا به حال اون ملتی باید گریست که من رهبرش باشم، خود این بابا میگه دیگه، گفته همه تونم شنیده، در رأس قدرت نظامیش کسایی مثل نقدی و محسن رضایی و رحیم صفوی و این لاتا، این اراذل و اوباش و وحشی آدم کش قرار داشته باشن، و وزراش هم بایستی مثل رئیس جمهورش باید مثل حسن کلیساز باشه و بقیه آدم ها دیگه، آدم هایی که همه سوابق امنیتی داشتن.
همش اون آقای ربیعی سخنگوی دولت یه شکنجهگر دستگاه‌های امنیتی جمهوری اسلامی بوده، منتها جزء اصلاحچی‌هاش بوده. خب الان سخنگوی دولت یادتونه آقای پور محمدی یکی از افت میگفت چیه چتونه اومد یقه ما رو گرفتیم بیا بگو نمیدم اینجا چرا اینطوری شد اینجا خوب بشه. میونه 100 تا 2000 تا 200 تا نمیدم رقم هم نمیگو. حالا یکی دوتا ما اشتباه شده خوب شده بیایی معذرت بخواییم. از کی معذرت بخواییم؟ اینجوری میگفت. و یه قاتل بلقوه رو در رأس قوه قضاییه قرار دادن. میبینید آقای رئیسی و یه عده قاتلین درجه یک مثل فلاحیان، مثل ری شهری، مثل نجف آباد، اینا رو گذاشتن تو مجلس خبرگان. خب تعجب نداره، یعنی یه عده آدم کشی که مثل این که سوا کردن. این بابا اون بالا نشسته و یه عده آدم کش که امتحانهای خودشون رو در جاهای مختلف دادن، براشون کشتن آدم ها مثل کشتن یه مرغ میمونه. خب اینا رو آورده چیده توی دستگاه های امنیتی، دستگاه های نمیدونم نظارتی، دستگاه های مثل مثلا طویله مجلس، مجلس خفتگان یا جای دیگه. اینا رو گشته با سر مردم به عنوان نمایندگان مردم. خودشون هم میخندن به این چیزا. بعدم خب معلوم قرارداد 25 سالر اصلا صحبت از مجلس و تصویب طویله مجلس اینا نیست در مورد این قرارداد. یعنی آقای ظریف رفته صحبت کرده و کاراشو کرده، حالا میگه بعدن ما اینا رو یواش یواش به شما میگیم که ما چه شاهکاری کرد. یعنی اصلا حتی این طویله هم که خمینی میگفت که در رأس اموره، حالا نه تنها در رأس امور نیست، در ته امور هم نیست، ولی همین مجلس که در ته اموره، ببینید حقوق نمایندگانش که شنیدی چقدره. 231 میلیون تومان پول ریختن یک از این نماینده های مجلس کن. گفته 231 میلیون من رفتم دیدم تو حسابم پول ریختن. تحقیق کردم این چه پولیه؟ گفتن 11 میلیونش حقوق یه ماتونه، 200 میلیونش حق مسکنه. حتی اگر شما تو تهرانم زندگی بکنی به خونه هم داشته باشی به حق مسکن میدن 200 میلیون. 20 میلیون سایر هزینه ها. سایر هزینه ها چیه؟ مثلا یه سه تا کارمند میتونید داشته باشی، تو خود مجلس یه دفتر بهتون میدن، نمیدونم میتونید کارهای دیگه تشریفاتی، نمیدونم بریم فرض کنیم مثلا چند تا نوشابه برای آقا بگیرین. آره نوشابه که تو مجلس فی سبیل الله هر چی دلتون بخواد میخورین و مینوشین و اینا که بگذارین. یه اتومبیل شخصی بهتون میدن که حدود 60-70 میلیون هم اون میارزه. خب پول راننده بهتون میدن. تازه نوشته اینا پولایی است که رسمی ریختن به حساب اینا، یه مقداری پولای غیر رسمی هم از طرف مجلس پرداخت میشه. یعنی این 231 میلیون تبدیل میشه به 400 میلیون. هر نماینده مجلس 400 میلیون همون ماه اول تو حسابش ریخته میشه. حالا فکر کنید 279 تا نماینده است تو مجلس، ضرب کنی ببینی چه پولی. یعنی پول یک نماینده مجلس حقوق 6 تا 8 ماه یک کارگر هفته پس که 3 سال آزگار این کارگران مظلوم کتک خوردن، زندانی کشیدن، آمدن میگن آقا حقوق ما رو بدین، یا جاشون زندانه یا شلاقه و یا بیکار و خانواده هم رو هوا. اون و این مفخورا رو دوزار رو چپوندن توی طویله مجلس با این حقوقای کلان
و اینا نشستن اونجا کرکاری هم میکنن، تازه قوانینی هم تصویب میکنن به ضرر مردم ایران. این خاصیت جمهوری اسلامی دیگه. اگه شما بیشتر از اینا توقع دارید از این اراذل و اوباش مجلس، چه میدونم طویل مجلس و مجلس خفتگان و نمیدونم شورای چی میگن این اینجایی که مرده که چیز هست جنتی هست با اون یه وجب قدر شورای نگهبان، اون همه این دستگاه ها به وجود اومده برای اینکه ازش استفاده مالی بکنه. آخونده دیگه. تازه مصاحبه یکی از این آیت گنده ها، آیت العظمه ها، دیروز میخوندم نوشته که به داد این طلبه های فقیر برسید. نوشته این طلبه های ما فقیرترین طلبه های دنیا. بسیاری از اینا برای زندگی روزانه شون لنگی دارن. اینا با کمترین مبلغ دارن زندگی میکنن. درسته بعضی از علما در دستگاه های دولتی نمیدونم مناسبی دارن، ولی این دلیل این نمیشه که بسیاری از این طلبه ها که در وضعیت بد اقتصادی هستن به حال اونا نرسید. دولت باید به اینا هرچی زودتر کمک کنه، خاروبار بده، خونه بده، پول بده، بازنشستگی بده. تازه طلبکارم شدن. تمام این طلبه هایی که الان در این حوزه های علمی درس میخونن بیمه های قوی دارن، توی صف گرفتن خونه هستن. شامل از همین الان که طلبه هستن بازنشستگی برایشون درست کردن، بازم ناله میکنه. این تازه طلبه های ایرانی هستن. یه چیز حدود 20-25 هزار طلبه خارجی هم در ایران مشغول هم. یعنی کورکچل های آفریقای آمریکای لاتین و اینا رو بشتن آوردن به اسم طلبه هایی که تمایل دارن شیعه بشن. پول مردم بیچاره مملکت رو میدن به اینا. بیچاره که چه ارز کنم، مظلوم بیچاره خود اینا. بعدم میبینید که مسائل، داشتم یه گزارش رو میخوندم، تمام روانشناسان با سواد مملکت رو بهشون گفتن شما اجازه ندارید راجع به مسائل روانشناسی به خصوص راجع به روانشناسی خانواده صحبت کنید. یعنی بیاییم بگیم مسائل ناموسی چرا اینجوری شده، چرا پدرها با ساتور و داس و کارد و اینا افتادن به جان دختراشو، نمیدونم از این نوع کارو. وقتی که از این روانشناسا پرسیدن چرا با شما این کارو میکنن، گفته اصلا به طور کلی روانشناسی در رادیو و تلویزیون پخشش قدغن شده. میگن شما میشینین و این غیرت مردای ایرانی، ناموس پرستی مردای ایرانی رو زیر سوال میبرید. اینی که شما نباید بیاد. نتیجه میگه این شده که یه عده روانشناس حقوق باز تو خودشون درست کردن که اینا میان به جایی که نصیحت کنن پدرها رو سر بچه هاتون رو نبرین، نمیدونم این ناموس پرستی نیست، این بیشرمیه، این جنایته، این میگه میان بچه ها رو نصیحت میکنن که هرچی پدرتون میگه گوش کنین، هرچی بهتون نمیدونم نصیحت میکنن گوش کنین. اینا چه کسایی هستن که خوبی شما رو میخوان. وقتی میگه خونه نرو بیرون، نرو بیرون. میگه درس نخون، نخون. اینم تربیت اسلامی جمهوری اسلامی. یعنی آدم حیرت میکنه. اجازه بدید بریم چند تا آگهی رو ببینیم همینان گرامی و باز کرد. یک وکیل یک ایالت. دکتر مونا دلدار وکیل تصادفات با سابقه دریافت میلیون ها دلار خسارت از شرکت های بیمه در 15 سال گذشته،
حضور وکلا و کادر ورزیده دفتر دکتر مونا دلدار به دنبال تصادف در بیمارستان منزل و یا محل کار شما. همکاری با پزشکان حاذق و کارشناسان امور تصادفات. تا حق قانونی شما گرفته نشود وشی پرداخت نخواهید کرد. بعد از تصادف فقط جزئیات آن را با ما در میان بگذارید. 844-688-9740. دنیایی از کانال‌های تلویزیونی، فیلم، سریال و برنامه‌های پربیننده برای همه پلتفرم‌ها در هر کجای جهان. جی‌ال‌ویزی شدن به همین راحتیه. وقتی دوست داری همه رو با کسب و کار با کیفیت خودت آشنا کنی، جی‌ال‌ویز بهت کمک می‌کنه که تبلیغات هدفمند انجام بدی. با این تبلیغات مقرون به صرفه میتونی بازار هدفت رو انتخاب کنی و مشتریهات رو با خودت آشنا کنی. پس هوشمند باش و تو جی‌ال‌ویز تبلیغ کن. موفقیت با تبلیغات در جی‌ال‌ویز به همین راحتیه. همراهان جی‌ال‌ویز، اگر نیاز به کمک واحد پشتیبانی جی‌ال‌ویز و یا کاستومر سرویس دیگر خدمات شرکت گودلاین دارید، می توانید از سراسر دنیا با نصب اپلیکیشن تلفنی رایگان جی‌ال تاک بدون هزینه با تمامی شماره های شرکت گودلاین تماس بگیرید. برای این کار لطفاً به اپ استور خود مراجعه کرده و اپ جی‌ال تاک را بر روی گوشی تلفن خود نصب کنید و با ما تماس بگیرید. با جی‌ال باکس 500 HD نه تنها تلویزیون خود رو به یک تلویزیون هوشمند تبدیل می‌کنید، بلکه فقط با داشتن یک خط اینترنت و بدون نصب دیش ماهواره می‌تونید از هر کجای دنیا به بیش از 800 کانال تلویزیونی به زبان‌های فارسی، افغان، ترکی، آذری، کردی، ارمنی و آشوری دسترسی داشته باشید. همچنین میتونید از آرشیو کامل جی‌ال‌ویز شامل صدها هزار ساعت فیلم سینمایی و سریال تلویزیونی بهره‌مند بشید. در ضمن میتونید رادیوهای مورد علاقه خودتون رو از طریق جی‌ال‌ویز گوش کنید. جی‌ال‌ویزی ها برنامه های مورد علاقه شون رو فقط با کیفیت عالی دنبال میکنند. حال که کاربر جی‌ال تاک هستید، در صورت تمایل می توانید از موجودی خود مقدار دلخواهی را به دوستان دیگری که اپ جی‌ال تاک دارند منتقل کنید. برای این کار از اینجا گزینه فاند ترانسفر را انتخاب کنید. سپس شماره تلفن شخصی را که می خواهید به او اعتبار بدهید را در اینجا تایپ کنید. مبلغ اعتبار انتقالی مورد نظر را در اینجا بنویسید و سپس گزینه Verify را انتخاب کنید. پس از تایید شماره نفر مقابل، گزینه ترانسفر را انتخاب کنید. حال این مبلغ از اعتبار شما کاسته شده و به اعتبار نفر مقابل افزوده شده است. جی‌ال تاک در کنار شما برای ارتباط با عزیزان. خب همینان گرامی، اوضاع کرونا در ایران به طرز وحشتناکی در اومده، طوری که وقتی که یعنی این قابل حدس بود زمانی که آقای رئیس جمهور، آقای حسن، آقای کلیدساز راجع به اینی که مردم میتونن برن در اجتماعات شرکت بکنن، مسافرت ها رو آزاد گذاشتن، نمیدونم عبور مردم، عبور مرور رو اینا طور شد، دوباره جاده ها پر از اتومبیل شد، مردم رفتن به مسافرت شمال و جنوب و اینا، و میشد حد زد که با این وضعیت کرونا و با این وضعیت که جمهوری اسلامی داره امکان نداره بتونه مبارزه بکنه با کرونا، و وقتی که بیمارستان ها پر بشه اینا هیچ چاره ای نداره. الان نشون میده که بیمارستان ها پر از کسانی است که به بیماری کرونا گرفتار شدن. حتی در یکی دو مورد تو راهروها و بیرون بیمارستان آدم خوابوندن. در جاهای دیگه در امریکا هم که میبینید که در همین ایالت کالیفرنیا در نیویورک بار دیگر این کم طاقتی مردم
سبب شد که کرونا با زوره همیدی شد و دوباره همه رو تو قرنطینه قرار دادن. در اروپا هم میتونم گفتگو میکنم در این قسمت از برنامه با دوست و همکار قدیمی آقای حسین حجازی. خب در مورد همین مسائل هم طبعا در مورد کرونا در آمریکا و در جهان با ایشون صحبت خواهیم کرد. آقای حجازی نازنین، درود بر شما. درود بر شما و بینندگان برنامه شما و امیر عزیز. اولین مورد که صحبت میکنیم راجع به همین کرونا و بازگشتش در آمریکاست که تعداد مبتلایان روز به روز داره بیشتر میشه و تعداد کسانی که در اثر کرونا فوت کردن هم تا این جایی که من اطلاع دارم به عدهشون اضافه شد، درسته؟ بله بله، به متجاوز از 130 هزار نفر رسیده تعداد تلفات و طی 24 ساعت گذشته در امریکا بالاترین رکورد ابتلا به کرونا رو داشتیم، 60 هزار نفر جدید، و اینا کسایی هستند که آزمایش شدن و تشخیص داده شده که کرونا دارن و بسیاری هستن که هنوز مورد آزمایش قرار نگرفتن، جاهایی هستن که دسترسی ندارن یا اینکه هنوز بعضی جاها کیتای آزمایش کرونا نیست، کمیابه و کم آوردن، و گله بعضی از ایالات به این هست که این وسایل پوشش برای جلوگیری از ابتلا و ماسک و نقاب صورت و اینگونه وسایل کمه، وجود نداره، و تشویق میکنن که تولید کننده های داخلی که تولید کننده های داخلی هم به شدت مشغول تهیه این وسایل هستن. و هر طرف این ماجرا و مصیبت رو که نگاه میکنید یک گرفتاری وسیع حیرت انگیزی است که الان صحبت از این هست که این وسائلی رو که استفاده شده و به دور ریخته شده و به اصطلاح بازیافت نشده، یعنی ریسایکل نشده، اینا چه موقعیتی به وجود میاره؟ میدونین که همین کیسه های پلاستیکی که برای خرید مایحتاج و نمیدونم آذوقه استفاده میشد، این رو آمدن و ممنوع کردن و گفتن که برای اینکه مردم کمتر استفاده بکنن و به کرات همون کیسه ها رو مورد استفاده قرار بدن، پولی کردن، از 5 سنت شروع شد به 10 سنت و 20 سنت رسیده. ولی این ماجرایی که با کرونا پیش آمده ورای تمام این صحبت هاست. و بعد مسائلی که حالا در سیاستی که به خاطر در پیش بودن انتخابات واقعا داره دنیا و به خصوص امریکا رو در مخاطره عجیب قرار میده، و اینا یکی یکی نکاتی است که من سریع بهش اشاره خواهم کرد اگر که فرصت باشه. بله حتما. آقای اجازی، حالا تا حرفتون فراموش نکردین، من راجع به این رئیس جمهوری برزیل صحبت بکنم که شنیدم تستش مثبت بوده، این آدمی که اصلا میگفت این کرونا چیز احمقانه است راه انداختن، و به خاطرش هم میدونید دو تا وزیر بهداریش رو عوض کرد و از کار بیکار کرد. راجع به این موضوع چی میدونید؟ بله، الان اونجا کرونا بیداد میکنه و خود رئیس جمهور هم مبتلا شده همونطور که گفتید، و متوجه شده که حرفایی که زده چقدر بی ربط بوده، و اینجا داریم کسانی رو که با این مسئله هنوز می جنگن، این رو دروغ می دونن، این رو نتیب می خوان، یعنی معتقدن که و به شدت معتقدن که تمام این بازی کرونا به خاطر اینه که آقای ترامپ دیگه رئیس جمهور نشه، و مقابله هایی رو که کردن با کسانی که خواستن ازشون ماسک بذارن یا درجه حرارت بدنشون رو اندازه بگیرن حیرت انگیزه، و گاهی به کشته شدن افراد و خشونت خیلی عجیب منتهی شده. اما مسائلی که الان مطرحه، مسئله مهم امروز دیوان عالی کیفر امریکا که بالاترین مقام به سر نهاد قانونگذاری در امریکا هست،
در مقابل درخواست مجلس نمایندگان که خواسته از نهادهای مربوط به اداره مالیه و به اصطلاح IRS مدارک مالیاتی و همچنین کارنامه مالی آقای ترامپ رو منتشر بکنه، دادگاه رأی رو داد که هر دو طرف دارن بابتش خوشحالی میکنن. مخالفین آقای ترامپ میگویند که این بزرگترین ضربه ای است که با آقای ترامپ خورده، برای اینکه تصور نمیکردن که آقای ترامپ فکر نمیکرد یه همچین رأی رو بده. دادگاه رأی داده که این اولا مهمترین چیزی رو که اون قاضی ارشد، یک قاضی ارشد داریم آقای رابرتس، جاج رابرتس، توی این رأی که دادن اعلام کرده که هیچ کس در مقابل قانون مستثنا نیست، حتی رئیس جمهور امریکا. موضوعی رو که وکلای آقای ترامپ و پاره از طرفدارانش میگن که او مستثناست و تا روز که رئیس جمهور هیچ گونه برخورد در واقع قانونی با او نمیشه کرد، ولی موکول کرده رأی در مورد انتشار این مدارک رو به دادگاه بدوی، که دادگاه بدوی در نیویورک هست و قاضی این دادگاه قبلا رأی داده بوده که یا نظرش مشخصه که باید این مدارک منتشر بشه. و اشاره میکنم به پیشینه‌های قانونی که رؤسای جمهور قبلی همه این مدارک رو ارائه دادن و اگر مسئله ای نداره آقای ترامپ چرا نباید این منتشر بشه. و از این بابت فعلا به تعویق افتاده انتشار این مدارک تا بعد از انتخابات، یعنی موقعی اون دادگاه بدوی رسیدگی میکنه که انتخابات انجام شده. ولی دو موضوع دیگری که مسئله ساز بوده واسه آقای ترامپ و لطمه زده بهش، یکی کتابی است که جان بولتون منتشر کرد که اثر اون انقدر کوبنده نبوده، که کتابی است که برادرزاده آقای ترامپ در دست انتشار داره و جلوی انتشار اون رو فعلا یک دادگاه گرفته و موکول کرده به یک بررسی دیگه که به احتمال زیاد اجازه خواهند داد که منتشر بشه. ولی مثل کتاب بولتون که قبل از این که اجازه انتشار بگیره منتشر شده بود و در دسترس نمایندگان رسانه ها بود، این کتاب هم، کتاب برادرزاده آقای ترامپ هم، بسیاری از نکات مهمش رو رسانه ها دسترسی پیدا کردن و دارن راجبش صحبت میکنن و مطابق این مدارک و صحبت هایی که او از درون کاخ سفید در واقع و از رفتار پرزیدنت ترامپ مطرح کرده، فوق العاده بد هست واسه آقای رئیس جمهور. و البته مسئولین کاخ سفید گفتن اینها یه مشت دروغه و روی ایشون میخواد کتاب بفروشه و مسئله نیست، و خلاصه اون رو سعی میکنن که خیلی بی اهمیت جلوه بدن. ولی کسانی که دسترسی پیدا کردن میگن مدارکی رو که، یعنی نکاتی رو که اون مطرح کرده، و امروز من با آقای دکتر میلانی صحبت میکردم در برنامه خودم، آقای فرجی عنوان کرد که خیلی این شبیه کار آقای زمه، زمی که این روزها در معرض اعدام قرار داره در ایران و فقط به خاطر اینکه یه سری از مطالب داخل رژیم ایران رو منتشر کرد به این روز و روزگار دچار شده، در حالی که اینجا با تمام قدرتی که رئیس جمهور داره نمیتونه جلوی یک کتابی رو که افشاگری کرده راجب زندگی خصوصی آقای ترامپ و خصوصیات آقای ترامپ و مطالبی رو مطرح کرده که خیلی به زیان او هست، نمیتونن جلوشو بگیرن و آزادی به اصطلاح کلام و آزادی عقیده اینجا فرق میکنه با ایران. موضوع دیگری که امروز خیلی سر و صدا به پا کرده
دستوری است که آقای ترامپ داده که از اول سال تحصیلی، سال تحصیلی جدید، بچه های مدارس ابتدایی و متوسطه میتونن برن به مدارس و مدارس باید باز باشه. این هم مورد اعتراض قرار گرفته، به خصوص از طرف فرمانداران و مسئولین ایالات مختلف، برای اینکه این موضوعی است که اختیارش در دست همون انجمنهای خانه و مدرسه‌ای که ما در ایران داشتیم و مسئولین هر ایالتی است، نه اینکه به دستور رئیس جمهور. و فرماندار نیویورک آقای کومو در اظهاراتی که داشت گفت که قانونا آقای ترامپ همچین قدرتی نداره و همچین اختیاری نداره و ما تا موقعی که مطمئن نشیم که بچه‌هامون در معرض خطر قرار ندارن مدارس رو باز نخواهیم کرد. مورد دیگه در که باز دستوری است که به ایمیگریشن داده شده و به آیس، اون نهادی که مسئول کنترل مهاجرین هست و اخراجشون از امریکا، در مورد دانشجویانی که از کشورهای مختلف آمدن به امریکا با هزینه های زیاد در دانشگاه های خیلی معتبر، مثل البته کلیه دانشگاه ها از جمله استنفورد، عرض کنم حضورتون که پرینستون، هاروارد و اینا چهره های فوق العاده درخشانی هستند که هم میتونن به ممالک خودشون بعدن خدمت بکنن، هم میتونن به امریکا خدمت بکنن. و دستور داده که اگر کلاس حضوری دانشگاه ها تشکیل ندن برای اینها، باید برن از امریکا بیرون، که خود این هم مسئله بزرگی رو ایجاد کرده، هم برای دانشگاه ها که درآمد سرشاری رو از این طریق از دست میدن و چهره های برجسته‌ای رو از دست میدن از دانشجویان خودشون، و هم این که عکس العملی که داره و ممکنه این افراد راهی کانادا یا عرض کنم حضورتون که کشورهای دیگه بشن برای ادامه تحصیلشون. موضوع دیگه‌ای که خیلی بحث میشه در مورد ارتباط مبهمی است که الان وجود داره بین ایران، امریکا و چین، و قرارداد بسیار مبهمی که گفته میشه از سالهای پیش در جریان بوده، که قرارداد 25 ساله حکومت اسلامی بسته با دولت چین، و در واقع عده‌ای معتقدن که این قرارداد یه چیزی است مثل ترکمانچای که هادی خورسندی عزیز ما گفته ترکمان سای اسمشو بگذاریم انگلیسی رو. اینا مسائلی است که مرتب داره مطرح میشه و رسانه های امریکا مرتب راجبش دارن صحبت میکنن، و ادامه صحبت در مورد تبعیضات نژادی و خشونت پلیس هم که ادامه داره و معلوم نیست که چه باید کرد. کالیفرنیا که اشاره کردید در مورد این داستان ویروس کرونا و اقداماتی که فرماندارش کرده بود که خیلی مفید واقع شده بود، به دنبال اون بازگذاشتن بسیاری از کسب و کارها و اهمیت جلوه دادن عده‌ای و رعایت نکردن دستوراتی رو که داده شده بود برای حفظ خود آدم ها و دیگران. و صحبت این است که اگر کسی که ماسک میخواد بذاره ممانعت نمیخواد این کار بکنه و خودداری میکنه از این کار و مقاومت میکنه در مقابل این موضوع، باید احترام بذاره به دیگران. اگه برای سلامت خودش نگران نیست، سلامت دیگران رو داره به خطر میندازه. و مسائل دیگری که پیرامون این موضوع مطرحه، فرماندار کالیفرنیا دیروز دستور داد که رستوران ها در فضای بسته حق پذیرایی از مشتریانشون رو ندارن، اگه فضای باز دارن اون هم با فواصل زیاد میتونن استفاده بکنن، وگرنه
باید غذا رو برای بیرون بردن فقط ارائه بدن به مردم. بارها این میکده ها به اصطلاح مجددا مورد تحریم قرار گرفتن، یعنی مورد قرنطینه قرار گرفتن، گفتن که فعلا این میخانه هایی که باز در معمولا در فضای بسته هست رو حق ندارن به اصطلاح ادامه کار بدن تا بعدن ببینیم که کار به چه صورت می انجامه. ساحل دریا رو که به خاطر چهارم جولای بسته بودن که اونجا هجوم نگرن مردم، مجددا باز کردن، باز یه عده هجوم آوردن اونجا، ولی تا اونجایی که دیده میشه 80-90% مردم رعایت میکنن. حتی در مراکز خرید و جاهایی که مایحتاج مردم ارائه میشه شاهد هستیم که خیلی با رعایت تمام اصولی که دستور داده شده مردم دارن عمل میکنن. مزالک مسئله اقتصاد و لطمه حیرت انگیزی که اقتصاد خورده از این بابت، از بابت این ویروس کرونا، همچنان بحث داغ محافل اقتصادی هست. معلوم نیست به کجا بیانجامه. گفته میشه که باز از اونجایی که همه چی مربوط شده به سیاست و به انتخابات پیش روی امریکا، بسیاری از مسائل تحت شعاع قرار گرفته، از جمله این که امکان داره که آقای ترامپ برای صدماتی که خورده و از دست دادن گروهی از طرفداران خودش و اینکه مطابق رأی‌گیری هایی که انجام شده نمونه‌ای در حال حاضر اگر امروز انتخابات در امریکا صورت بگیره، آقای ترامپ شانس انتخاب شدن نخواهد داشت و این موضوع خیلی موجب نگرانی ایشون شده و به همین امروز هم به دنبال اون صحبتی که به سلان رأی که دادگاه عادی داده بود و من اشاره کردم بهش، حمله کرد به اون بازرسی که قرار پرونده رو دوباره مورد بررسی قرار بده و به همون صورت اهانت‌آمیز، و همچنین این که داره تمام تلاششو میکنه که با بهبود وضع اقتصاد یا رسوندنش به اون وضع درخشانی که قبل از ویروس کرونا بود، ممکنه یک کمک دیگه مالی برای مردم امریکا مثل اون کمک 1200 دلاری که دادن به افراد دوباره در راه باشه. مجلس سنا داره روی این کار کار میکنه و مجلس نمایندگان هم مخالفتی نداره، ولی با بسیاری از کمک‌های دیگری که به نفع مؤسسات بزرگ و عرض کنم که کورپوریشن‌های بسیار گردن کلفت امریکا هست، سعی میکنن از اونا ممانعت بکنن تا ببینیم که زور کی میرسه و کار به کجا میانجامه. اینا مسائلی است که مطرح در آغاز صحبتم گفتم در تگزاس، کالیفرنیا و آریزونا این مسئله کرونا بیداد داره میکنه و خیلی نگران کننده شده. آقای حجازی، حالا راجع به انتخابات هم صحبت کردید، راجع به وضعیت اقتصادی هم صحبت شد. خب میدونید بالاخره اگر قضاوت درست انجام بشه و همه میدونن، حتی اون کسایی که مخالف آقای ترامپ هستن یا موافق آقای ترامپ هستن، من به عنوان یه آدم بی‌طرف میخوام این موضوع رو مطرح کنم. خب قبل از زمان کرونا اقتصاد آمریکا حیرت آور رفت بالا، همه میدونیم. بله. حالا صحبت بر سر اینه، خب کسانی که الان مخالف آقای ترامپ شدن، خب اینا در نظر میگیرن که این کرونا که ممکن بود برای هر دولت دیگه، دولت دموکرات، دولت نمیدونم سوسیالیست، دولت نمیدونم آقای ترامپ، هر کس پیش می اومد، خب این بلا به سر اونا می اومد دیگه. بنابراین الان با در نظر گرفتن این لطمات که کرونا به جهان وارد آورده، آیا باز هم منطق اینو به اصطلاح میپذیره که با وجود این شرایط آقای ترامپ به اصطلاح محبوبیتش بیاد پایین؟
ببینید مسئله آقای ترامپ تنها مسئله کرونا نیست، مسئله نحوه برخورد ایشون با کرونا که گفته میشه کوتاهی کردن، یک مسائل دیگه‌ای رو که ایشون به وجود آورده برای گروهی از کسانی که طرفدارش بودن، زارعینی که متکی بودن به صادرات محصولاتشون به چین و روابط گلالودی که با چین داره، مسئله برخوردی که با سازمان بهداشت جهانی داشته که این سازمان الان افتاده تو دامن چین و نگرانی بسیاری از حتی جمهوری خواهان از این که الان در این جریانی که پیش آمده چین برنده مسابقه باشه در همه زمینه ها. یعنی این مسئله ادامه توسعه طلبی چین در سراسر دنیا، در افریقا، در خاورمیانه و در نقاط مختلف دنیا، و این مسائلی که با امریکا پیش آمده، عده زیادی امریکا رو بازنده این قمار میدونن و معتقدن که یکی از شرکای بزرگ تجاری امریکا که وجود داشته در طی سالیان، با توجه به این که خب در آغاز هم وقتی که آقای ترامپ در مقابل چین ایستاد و گفت که اینها دارن سوء استفاده میکنن، تکنولوژی ما رو میدوزن و ازش سوء استفاده میکنن، صنایع ما رو بردن اینجا، به همه اینا بسیاری خیلی خیلی خوشحال شدن و تحسین کردن این کار آقای ترامپ رو. اما به دنبال اون کار به جایی رسیده الان که آقای ترامپ مرتبا در مورد همین ویروس کرونا که به حق اون رو هم درست میگه از چین آمد و چینی ها لاپوشانی کردن در آغاز، ولی این رو مرتب مطرح کردن، ویروس چینی، ویروسی که از چین آمده، و بعدم میگم روابط گلالودی که پیدا کرده با سازمان بهداشت جهانی که الان پولی رو که امریکا میداد چین به راحتی میتونه جبران بکنه. و میدونید که دیروز رسما آقای ترامپ از این سازمان خودشو معاف کرد و بیرون آمد، و این به دنبال اون خارج شدن از اون کنفرانس فضای به اصطلاح حفظ محیط زیست بود که اون رو هم ایشون ترک کرد. مسائلی رو که آقای ترامپ با کارهایی که کرده انجام داده، اونها به بسیاری از کسانی که در واقع طرفدارش بودن لطمه زده، حتی گفته میشه اوانجلیستا که مذهبیونی که دل بسته بودن به اون، یه عده‌شون دارن دور میشن از او. و مسئله کشته شدن فلوید توسط اون افسر پلیس و تمام این شورش هایی که شد و تخریبی که شد و تمام اینها اثر سو گذاشته روی وضعیت آقای ترامپ. و ناگفته نباید گذاشت که وضعیت دموکرات ها هم با توجه به سن آقای کاندیدای دموکرات ها آقای اجازی صداتون قطع و وصل میشه شما. ببینید وقت ما تموم شده، دو دقیقه هم گذشته. ببخشید، به هر حال وضع دموکرات ها هم آنچنان درخشان نیست و معلوم نیست که تا آخرین ثانیه چی بگذره، موضوعی که من همیشه عنوان کردم، ولی امروز اگر انتخابات صورت بگیره آقای ترامپ در خطر خواهند بود. خیلی سپاسگزارم آقای اجازی نازم. شما روزتون بخیر. خب همینانی گرامی، به همینجا برنامه امروز منم به پایان رسید. با سپاس از امیر شورتی و شما که به این برنامه توجه کردید. تا برنامه آینده، خدا نگهدار. زنده باد آزادی، پاینده ایران.